Alican. Alo. Alo, alo, alo. Alo, alo, sıramı da değil. Alo, alo. Alo, sıramı da değil. Ali, sıramı da değil. Alo, mami giramet. Ağa mami giramet. Alo, alo. Ağa mami giramet alo. Ara bol bulut ben. Ara, çek ki. آقا الان میگیرم به یادم رفت به جون تو یادم الان میگیرم آره الان صدا آره میگیرم قربونه تو باش چطوری؟ مخلصم آره اینجا بله دیگه عزممون رو جزم کردیم و پشت اومدیم اینجا اومده مثل خیرت و پرت همو جمع کنم آخر هفته سمساری و بسالی میبره آره اول ما تحویل میدم نه خوبا آره خوبا آره. بگو کنم چی میگی؟ بگو دورش کن آره اصلا بود آقا هم قدیمیه که آره مارو پارسا درمش کرد نه خوبم به جون تو خوبم چیو؟ نه بیا مارتو نه با مارتو میگه بعد قبل از آخر هفته بیا ببرم تو غلط میکنی سراغ صندوق نه نرفتم همچین فعلا لزومی ندیدم نه با خوبه همین که اومدم اینجا این پس رو جمع کنم خیلی خوب با خوبه بابا دیوانه کرد من خوبه باش بردون چکی اومدم بیرون بهت زنگ چشم چشم
مراقب خودت باش، باش با این بچه رو خفه کن، باش خود تو خدا بله امیر جان منم آره سلام قربون تو حالت خوبه عزیزم نه داشتم میزدم تو سر تلویزیون نه ترس نه آمدن سر خیر تو برتان جمع کرده قربون بودو رفتگان شما هم بیاموز مرسی ازم باش چش آره حتما اینجا پرام تموم شد بیم میشه آره قول بود باشه چشم مرسی که حواست به اینجا بود عزیز قول بود خدا خدا بله نه خانم زنگ بغل بود بله خواهش میکنم خونه همین الان ما هم صحبت کردیم فکر کنم خونه بله خواهش میکنم نه بابا نه مهم خواهش قربون شد بله خواهش قربون خیر تو پرتام رو جمع کنم و برم دستتون قطع کنه
خیلی ممنون. حتما میام پیشت به تر برمید ببست باید آقا خوش بگذر. آقا اگه با اجازت من موزیک میذارم طبق سابقه ای که دارم با اجازت عزیزم.
اول اسفند. این آخرین بار است که می نویسم تو. دیگر تکرارت نخواهم شد. خسته نیستم. تنها به یک چیز معتقدم و آن تو نیستی. چه شب ملول سنگینی از پشت این پنجره صبح می شود. ببین. قبول نیست. تو باز مرا در انتهای این کوچه بن‌بست دور میزنی. من صدای درشت دروغهایت را حتی از دورترین خانه ها میشنوم. همیشه ابتدای حضور ترجیح میدهیم از چیزی آغاز شود. نگاهی، کلامی یا حرکت تندی از روی عمد و بعد اتفاق افتاده را نگاه می کنیم و بلند می گوییم عشق. نگفتنم پیداست که چقدر از عاشقانه های ما پیر می شوند.
سایه درختان بی حوصله که ما صد یا هزارمین عبور من را در زمین گیر شدنشان ول می کنیم. اصلا انصاف نیست. تو زیرکان مرا در انتهای یک کوچه بن‌بست ول می کنیم. شب هفته آخر فروردین. این آخرین بار است که می نویسم تو. نمی خواهم تکرار بی توجیه افکار تو باشم. این شب بهاری گیج از عطرهای فریبنده است. اولین خاطرات اشتراک نقطه های اول حروف شکست را تضمین نمی کنند. همه ما لحظه هایی داریم که از فرط بیمصرفی تازه میمونم. از روی ناچاری به هم که میرسیم سفره باطل خاطره هامون باز میشه. بعدم برای خالی نبودن اوقات مشترک به خاطره های مشترک به تجربه های مشترک میپیچیم. اون وقت همه این مشترکات به هم گره میخورن. هرچه این گره ها کورتر اشتراک ما داغتر. بعد از شنیدن اولین جمله عاشقانه برای دفعه بعد و بعد زمان تعیین میکنیم. مثلا در یک عصر بارانی یا یک صبح روشن نشده نیمه گرد یا در شبهای دزدیده شده از نگاه‌های زمستانی پشت آتش. و این است که برای زمان موج عظیم آن حس غریب از سطح سینه تصمیم می‌گیریم و بلند می‌گوییم عشق. نخند، برای ترسیم خنده هات هیچ واژه دقیقی بلد نیستم. فقط باید بنویسم خندید. هیچ کس نمیفهمه تو چطوری میخندی. من اجبار تو را در جاری میان رگهایم که داغ حس میکنم. باز من، باز تو، ما در انتهای این کوچه بن‌بست. این بریدگی راه نیست. اصلا این واژه ها شعر نیست. این عشق که عشق نیست عزیزم. صدای تو خالی این خانه را پر کرده.
دست های تو حرف های تو را در فاصله لبهات تا من پرت می کنن. من که نگاه نمی کنم، لرزش دست های تو را از لرزیدن صدای تو حدس می زنم. تو برای بزرگتر شدن من فریاد می زنی. من زیر آوار صدای تو تحقیر می شدم. این مرد پشت به صورت تو حرف می زند. آینه تو را که پشت من روبروی من نشانیده است و من بلندی موهایم را با این شانه اندازه می کنم. پشت این صورت مرد تو حرف می زند و من برای جبران خالی سکوت تو می خندم. تو برای جبران خالی خنده های من چیزی گفتی؟ فقط خندیدم. باران بند آمدان سوی پنجره از ناودان چکه می کند. ما برای جبران جای خالی عبارات دوستانه روبروی هم نشستیم. سکوت. این مرد حتی روبروی صورت آینه هم حرفی برای گفتن ندارد. برخهای چیده شده، چند پل خنده منقطع. ببین، اصلا انصاف نیست. Thank you.